سلام، آناهیتا پساوند هستم، مدرس تخصصی طراحی و نقاشی و هنردرمانگر. من از 4 سالگی خودم نقاشی می‌کردم. تحصیلات دوران هنرستان و دانشگاه هم همه گرافیک هستش. 28 سال دارم نقاشی می‌کنم. الان 7 سال هستش که به صورت تخصصی آموزش طراحی و نقاشی در سطح جزیره کیش رو دارم و 1 سالم هستش که استودیوی طراحی زدیم. ما از آخرین تکنیک های روز دنیا استفاده میکنیم و برای اینکه بتونیم همیشه آپدیت باشیم و خودمون رو به روز نگه داریم، همزمان با بچه ها که بهشون تدریس میکنیم خودمون هم در حال تحصیل کردن هستیم و من خودم به شخص عصب شناسی هنر رو دارم ادامه میدم که بتونم در بحث هنردرمانی تعداد بیشتری از بچه ها رو پوشش بدم. چیزی که در شغل ما باعث پیشرفت میشه این هستش که شما سبکی که کار میکنید و توش تخصص دارید، اون مهارتی که آموزش میدید رو حاضر باشید به صورت رایگان در اختیار هنرجوها قرار بدید که من 5 سال به صورت رایگان از ابتدای کارم در جزیره کیش برای هنرجوها انجام میدادم. سبکی که خودم کار میکنم که آبستره هستش، کار با اکریلیک انجام میدم، ولی آموزشی که ما در استودیو با هنرجوها کار میکنیم تقریبا تمام سطوح طراحی و نقاشی را از مبتدی تا پیشرفته پوشش میدیم. این کار برای آرامش روح هم خیلی مناسب هستش و اینکه میتونم مردم رو خوشحال بکنم، آرامش بهشون بدم، برای من بیشتر از هر چیزی ارزش داره. خلاقیت اولین رکن مهم شغل ماست. یعنی تمام آموزش ها رو ما تا زمانی میتونیم پوشش بدیم به بچه ها که هنرجوها کامل تمام تکنیک ها رو بلد باشن. بعد از اون روی توانمندسازیشون و روی خلاقیتشون رو کار میکنیم تا هنرجوها بتونن بعد از این ایده های خودشون و خلاقیت های خودشون رو اجرا بکنن. این سبکی که من خودم دارم کار میکنم یک سبک مدرن هستش و نقاشی آبستره با رنگ اکریلیک ورق طلا هستش که در رابطه با جنگلی هستش که شامل گیاهای گوشتخواره و این یه ایده‌ای شد برای من که احساس کردم میتونه کاری باشه که پر از رنگ باشه و حس خوب رو بتونه منتقل کنه. هنرجوها میتونن از طریق صفحات مجازی خودشون رو آپدیت نگه دارن و توی خونه کار بکنن. مهم اینه که هر روز تمرین داشته باشن و سعی بکنن که توی این زمینه تلاش داشته باشن. حتی اگر که مدرسشون در دسترسشون نیست، با خلاقیت‌های خودشون و تمریناتشون میتونن در منزل هم این تکنیک ها رو یاد بگیرن. در رابطه با هنردرمانی ما هنرجوهایی داریم از سن 2 سال تا 81 سال تا الان هنرجو داشتیم و اینکه نیاز به هیچ پیش زمینه‌ای نداره این کار و کافیه که شما فقط از طریق هنرهای تجسمی بتونید به اون آرامش ذهنی برسید و روی ذهنتون کنترل داشته باشین. در رابطه با نقاشی و کارهای تخصصی ولی حتی اگر پیش زمینه نداشته باشین اصلا محدوده سنی نداره. یعنی شما تو هر سنی که شروع بکنید به کار کردن میتونید به درجات عالی توی نقاشی و طراحی برسید، توی هر سبکی که بخواید کار بکنید. مهم اینه که علاقه داشته باشید و روی تصمیمتون جدی باشید. مطمئناً ما اینجا هستیم که دست شما رو بگیریم تا به اون چیزی که خودتون مد نظرتون هست برسید. این نقاشی متعلق به هنرجوی عزیزم اسما جان هستش که نزدیک به 7 سال با من داره کار میکنه و آموزش میبینه و الان این کاری که شروع کرده با اینکه ابعادش بزرگ هستش ولی به توانایی رسیده که بتونه برای تمام اعضای خانواده آثاری که دوست دارن رو به عنوان هدیه بکشه
و اینکه این کار هم قراره تقدیم بکنه به مادر عزیزش. در این 7 سال بیش از 1000 تا هنرجو داشتم توی سنین مختلف، با گویش‌های مختلف، با لهجه‌های مختلف از سراسر ایران که در کیش ساکن هستن و در کنار ما فعالیت داشتن و من افتخار این رو داشتم که به تک تکشون حتی ذره‌ای بتونم از آموزش هامو منتقل کنم.